خب ببینید میم در قسمت برنامه اکسل درس امروز ما و شما موضوع چی است؟ بخش دیت تایم فانکشن است. فانکشن های دیت تایم بخش اول فانکشن نو است. نو تاریخ ساعت فعلی کمتر نشان میده. مثلا نو از باز دسته کمتر. بعد دیتابیس ها اینا رو میشه شما میسازینشن تاریخ ساعت اول درش نشان میده. مثلا نو باز دسته رو میزنین هر دقیقه و کمتر تغییر بخوره اینجا چی شده میره تغییرات آمده. today باز تنها تاریخ امروز براتون چی میکنه؟ ظاهر است. مساوی today تنها تاریخ امروز. now و today. date توسط شما میدونید یک تاریخ ثابت است. تغییر نکنه. از now و today کار میکنه تغییر میکنه. نظر بر روز. اما date یک تاریخ ثابت نوشته میکنه. مساوی date قوس باز کدام سال؟ سال 2019. کدام ماه پنجم. کدام تاریخ 20 قوس بسته 5/20/2019 این وضعیت تغییر نه ثابت است. از یک سریال نمبری که انتخاب میکنم بر شما نشان میده کدام سال است. فرض مثال این سال انتخاب میکنم استایل تکست برش میکنم. حالا اینجا نوشته میکنم که 08 07 06 انتر میکنم. دیگه اگر بخوایم بفهمیم کدام سال است پس به این قسمت نوشته کنیم مساوی قوس باز سریال نمبر برش انتخاب کنیم. دیگه کدام سال است؟ انتر سال 2006 است. هر سال سریال نمبر یک داخل قوس برش انتخاب بکنید در اون نشان میده تنها سال شد کدام سال. از آپشن های چی باز این رو چی و موضوع بخش بعدی این است که شما از ER میتونید فانکشن های ترکیبی هم همراه نو بسازید. فرض مثال میگم مساوی ER قوس باز نو قوس بسته مثبت 5 سال بعد از سال فعلی کدام سال است؟ میگه سال 2024. فعلا سال 2019 است. 5 سال بعد 2024 میشه. یا فرض مثال یک موضوع امضا شده 10 سال پیش اونم نوشته میگید منفی از اون مقداری که میخواید منفی 10 و 10 سال قبل نشان میده کدام سال. شاید دیده باشین بعضی کسا سن خود میخواید دریافت. نظر به امروز برش بگو که منفی 20 سال. اون میگه سال 1999. این موضوع ER که میتونید یک سال دریافت بکنید همراه فانکشن ترکیبی نو میتونید کارش من ماه یک سریال نمبر براتون واضح نیست. مثلا من بگید این سریال نمبر کدام ماه است. اینجا نشان میده ماه چندم است؟ ماه 8. یا اگر کام سریال نمبر دیگر انتخاب کردیم برش اون اونجا ما رو براتون نشان میده. و اینا میتونید همراه ترکیبی همراه ماه همراه نو کار کنید. قوس بسته مثبت 3 ماه بعد کدام ماه است؟ میگه که ماه 8 است. پس این معنی بشه که ماه 5 ماه 4 ماه 5 است. 3 ماه بعدش ماه 8 میشه. دی از یک سریال نمبر بر شما چی نشان میده؟ روز. مساوی دی قوس باز بگید این سریال نمبر کدام روز است؟ انتر روز هفتم. و ترکیبی هم میتونید جورش کنید. مساوی دی قوس باز نو قوس بسته مثبت 7 تاریخ 29 میشه. تایم مثل دیت که شما یک تاریخ ثابت میسازید تایم هم یک ساعت ثابت میکنید. قوس باز کدام ساعت 8 بجه. کامه دقیقه چندم دقیقه 20 ثانیه چندم ثانیه 40. قوس بسته انتر 8 و 20 دقیقه. خبر از یک سریال نمبر بر شما چه نشان میده؟ ساعت. در این سریال نمبر ساعت چند است؟ 16. در هر سریال نمبر که انتخاب کنید ساعت چند؟ منت دقیقه نشان میده. مساوی منت قوس باز در سریال نمبر دقیقه چند است؟ 35. و سکند از یک سریال نمبر بر شما چه نشان میده؟ ثانیه. مساوی سکند قوس باز در سریال نمبر ثانیه چند است؟ انتر بکنید ثانیه 40. و چون گفتم که از نو کار میکنه ببینید من دبل کلیک کنم انتر کنم تغییر خورده میره. هر ثانیه بعد تغییر خورده تا که بالاخره دقیقه 35 است. ببینید دقیقه چند شد؟ هنوز 57 59
و صفر میشه یک بالا اینجا در قسم میشه و اینجا در قسم چرا که نو تغییر خورد. تایم ولیو تایمی که شما نوشته میکنید میگه 24 ساعت چقدر است. فرض مثال 12 بجه 24 ساعت چقدرش هست؟ نیمش هست یا 0.5 چند 0.5%. این موضوع اگر بخوایم بفهمیم از تایم ولیو کار میکنیم. مساوی تایم ولیو قوس باز تایم تکست. یکی تایم است یکی تایم تکست. تایم تکست این معنی شما تایم یک برش میگید داخل دبل کوت. داخل دبل کوت برش نوشته میکنم میگم ساعت 12 بجه. چقدر بخش است؟ 24 ساعت است. قوس بسته چقدر شد میگه 0.5. یا اگر میره به شکل فیصدی میخواین شما بتون بین استایل پرسنتیج باشه. استایل پرسنتیج میتون میگه بعضی اشار صفرش هم نباشه. چند فیصد شد؟ 50%. اگر بیام در این قسمت دارش بگم که 6 بجه شام چند فیصد شد؟ 5%. یا اگر برش انتخاب کنم بگم 9 بجه صبح یا قبل از ظهر 38%. یک شبونه. هر ساعت در یک نوشته میدیم میگیم چقدر بخش یک شبونه. دیت ولیو چی میکنه؟ دیت ولیو از سال 1900 البته یکش 1900 حساب میکنه تا تاریخی که شما برش نوشته کنید چند روز شد دیگه روزاش حساب میکنه. اگر من نوشته کنم که مساوی دیت ولیو قوس باز دیت تکست یعنی داخل دبل کوت نوشته میکنم میگم تا 1901 چند روز شد. چند روز میشه؟ این ترش بکنید میگه 360 روز. بین 1900 تا 1901 یک سال. ظرف یک سال و یک سال 360. اگر فرض مثلا میره برش انتخاب کنیم که 2 سال. اونو براتون میگم. هر سال یک نوشته کنید از اون سال 1900 حساب میکنید تا سال یک برش میگید چند روز شد. صحیح؟ چند روز شده روزش حساب میکنه. روزش حساب میکنه باز اگر بخواید که میره سالش رو واضح بسازیم اونو میتونید که نوشته کنید مساوی عدد تقسیم 363 یا 364 اینا باز بکنید سالش هم نشان میده 7 سال میشه. ببینید از 1900 تا 1907 تا 7 سال. اون اگر ماهش هم میخواستیم چند ماشه اون تقسیم چند میکنه میشه؟ تقسیم چند؟ ماهش هم بخواید مشخص بسید یعنی میره تقسیم 12 میکنه میشه. اول تقسیم سالش هم مشخص ساختیم و با شکل تایید و دی 360 این خود سال اولش مشخص 1900 و سال ختمش شما برش تعیین میکنید تا کدام سال روزش حساب دی 360 باز بین دو تاریخی که شما برش میگین حساب میکنید. فرض مثال ما میگم از 1/1/2018 تا 1/1 فرض مثال 2020 میخوایم که حساب بکنه بین دو تاریخ که چند روز شد. دو تاریخی که شما خودتان داشته باز دی 360 مساوی دی 360 قوس باز ای استارت دیت کاما ای ام اند دیت قوس بسته انتر کنه چند افسده فهمیده؟ خب این موضوع دی 360 که بین دو تاریخ شما میتونید چی بکنین چه؟ به این شکل روزاش مشخص بسید. یک جدول جور میکنم میگم آیدی نیم دیگه سالری end date out date total salary میان در اینجا نوشته میکنم آیدی یک نامش حسیب است حسیب ماهانه $500 معاش داره در تاریخ 1/1/2016 قرارداد امضا کردن و تا تاریخ 1/1/2019 قرارداد داره. پس در مجموع ماشی در قدر وقت چقدر میشه؟ بر دریافتی ما شما چی میکنیم؟ اول اینجا یک رو یک کالم وارد میکنم اول دریافت میکنم روزایش توتال دی در مجموع چند روز ما کار کردن میگم مساوی دیز 360 قوس باز از این تاریخ کاما تا این تاریخ چند روز شده؟ اینجا استایل دیت است این استایل نمبر میگیره میشه یا استایل جنرال از این تاریخ تا به این تاریخ چند روز شده؟
1080 میشه ظرف 3 سال کار کنید برای ما کار کنید. اینا توتال سالری شما 2 روزه. یا این تقسیم 30 بکنید و 3 روزش مشخص بسازید که هر روزی چند میگیره. یا این رو چی بکنید شد؟ ببینید من اینجا میگم مساوی ماشی که میگرفت تقسیم 30 که در هر روز چقدر میگرفت روز 16. پس من میگم مساوی اینمی چیزی که میگرفت ضرب تعداد روزایی که با ما کار کرد در مجموع ظرف 3 سال مجموع کل ماشین 18000 دلار میشه. که میدونم شما همینه. پس موضوعات بخش دیولپمنت فانکشن کار کنید. با روز بعد ان شاء الله